سیرت نیک مردان شنو، اگر نیک بختی و مردان رهو. که شبلی ز حانوت گندم فروش، بده بردم بان گندم به دوش. نگه کرد و موری در آن قلعه دید، که سرگشته هر گوشه ای می دوید. ز رحمت بر او شب نیارست خفت، به مأوای خود بازش آورد و گفت مروت نباشد که این مور ریش، پراکنده گردانم از جای خویش. درون پراکندگان جمع دار، که جمعیتت باشد از روزگار. چه خوش گفت فردوسی پاک زاد، که رحمت بر آن تربت پاک باد. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. سیاه اندرون باشد و سنگ دل، که خواهد که موری بود تنگ دل. مزن بر سر ناتوان دست زور، که روزی به پایش درافتی چون